بسم الله الرحمن الرحیم. بازم جلالدین یعقوبی هستم. فصل دوم، مکانیابی، تئوری ها و عامل مؤثر برآن. لکچر چهارم. مرور بر درس گذشته، آنچه که قبلا خواندیم یا در لکچر سوم خواندیم، شما باید این مورد دیگه یاد گرفته باشین و توانایی داشته باشین که اینا را شرح بدین. یک، در مورد جغرافی اقتصادی زراعت افغانستان باید شرح بدین. دو، در مورد جغرافی اقتصادی نباتات نباتات زراعتی افغانستان شرح دهید. 3، در مورد جغرافی اقتصادی معادن افغانستان شرح دهید. 4، در مورد جغرافی اقتصادی صنایع افغانستان شرح دهید. و 5، در مورد جغرافی اقتصادی تجارت و مواصلات افغانستان شرح دهید. اینا از جمله مواردی بودن که ما در لکچر قبلی روش بحث کرده بودیم. میایم بالای درس امروز ما که اهداف درس ما چی است. پس از مطالعه این لکچر شما می توانید تئوری های مکانیابی صنعتی را شرح دهید، مدل لوش را شرح دهید، مدل هتلینگ را شرح دهید، مدل چرخه کالا را شرح دهید و مدل ببر را شرح دهید. یعنی در مجموع اینا مدل هستن که انشالله که در این لکچر بالای اینا بحث صورت خواهد گرفت. خب در مقدمه یک سوال است که بنگاه ها چگونه در مورد ایجاد تأسیسات و فعالیت های تولیدی خود در مکان خاص تصمیم میگیرند. میشه فکر کنین چی جواب به نظر شما میاد؟ بنگاه ها چگونه در مورد ایجاد تأسیسات و فعالیت های تولیدی خود در مکان خاص تصمیم میگیرند؟ خب پیش میریم. سرمایه‌گذاران از یک طرف سعی در پیدا کردن مکانی دارند که سود خود را به حد اکثر برسانند. گپ اول. گپ دوم، سیاستگزاران نیز از طرف دیگر سعی دارند فعالیت‌هایی را به مناطق خود جذب کنند که بیشترین تاثیر در اقتصادی و توسعه مناطق داشته باشد. خب در اینجا به اساس سوال جوابش شما در خوب دقت بکنید. میگه بنگاه‌ها چگونه در مورد ایجاد تأسیسات و فعالیت‌های تولیدی خود در مکان خاص تصمیم می‌گیرند. زمانی را در یک محل خاص را بر خود انتخاب میکنند که اونا از لازم ببینند که سیاستگزاران از اون منطقه چی میخواهند. یعنی مشخصا جوابش همین است که باید اینا بر اساس سیاستگزاران همون منطقه که میخواهند اوج سرمایه گذاری اینا بکنن او را باید مد نظر بگیرن. چرا؟ اگر سیاست منطقه اینا در نظر نگیرن اینا باز ایجا متضرر میشن. چرا؟ محصولاتی که اینا تولید میکنن اوج برشان اجازه دادن نمیشه که به شکل درست فعالیت بکنن. فرض میکنیم شما در یک از کشورهایی که سیستم سوسیالیستی را پیش میبره، اگر شما در اونجا برین سرمایه گذاری بکنین، شما در اونجا به گمان اغلب متضرر میشین. علل خصوص سوسیالیستایی که بر اساس یعنی سیستم سوسیالیستی بر مبنای بازار آزاد نباشن، مثل که چین. حالا چین سیاست سیاست سوسیالیستی است اما مبتنی بر بازار آزاد، در اونجا مشکل نیست. اما کشورهایی که مثل کره شمالی باشه در اونجا باز بر شما مشکل است. از لازم مکانی شما وقتی که در اونجا بخواید سرمایه گذاری بکنین، چون سیاست از اون قسم است که خود حکومت مستقیما در قیمت گذاری ها نقش داره، به این خاطر شما باز نمیتونید که به عنوان یک محل خوب برای تولیدتان انتخاب بکنین. چرا؟ قیمتش ممکن بر شما قیمت محصولتان گران تمام شه و در اونجا حکومت دخالت بکنه در قیمت ها و شما باز نمیتونید در اونجا کارتان یا فعالیتتان ادامه بدین، چون شما متضرر میشین. به این خاطر سرمایه گذاران مکان خاصی را بر اساس چی تصمیم میگیرن؟ بر اساس از این تصمیم میگیرن که سیاستگزارای از اون منطقه چی میخواد. بسیاری کشورها هستن سیاستگزارایشان میخوان زمینه رو باز بکنن بر کسایی که سرمایه گذاری میکنن. پس در طور یک مکان هر سرمایه گذار علاقمند است دوجه سرمایه گذاری بکنه. اصولا هدف از انتخاب مکان خاص برای تولید هر بنگاه اقتصادی حد اکثر کردن سود بنگاه است. خب واضح است که شما هر مکانی که انتخاب میکنین یا یک سرمایه گذار هر مکانی که انتخاب میکنه، هدف از اونایی است که اونا باید سود بیشتر به دست بیارن. اگر سود بیشتر به دست نبرن پس نیاز نیست که اون محلی که فعلا هستن از اون محل به محل دیگه برن. بیشتر شرکت‌هایی که شما می‌بینن یا هتل‌هایی رو می‌بینن یا دانشگاه‌هایی رو می‌بینن، اینا وقتی از یک مکان به مکان دیگه انتقال میکنن یا یک محل دیگه رو همزمان انتخاب میکنن، به دلیل چی؟ به خاطر اینکه سودشون رو بیشتر بسازن. به همین خاطر اونا چی میکنن؟ اول مکان پیدا میکنن، بعد از اون باز به خاطر اینکه سودشون به حد اکثر برسن، عاید بیشتر به دست بیارن، بازی از یک محل به محل دیگه انتقال میکنن. مثلا مکانی که هزینه ها را حد اقل میکند لزوما ممکن است درآمدها را حد اکثر نکند و برعکس. خب واضح است گاهی اوقات میشه که شما فکر میکنین که اگر ما از یک جا به جای دیگه انتقال بکنیم ممکن که هزینه بالای محصول ما پایین بیاد و ما عاید خوبتر به دست بیاریم. ممکن برعکس شود. هر دوش امکان داره. خب بنگاه ها باید کدام راه را انتخاب نمایند؟ حداقل هزینه
یا حد اکثر کردن درآمدها. سوال آمده بنگاه ها باید کدام راه را انتخاب نمایند؟ حداقل هزینه ها یا حد اکثر درآمدها؟ چی نظر داره؟ خب عزیز، اینا بر اساس بازار تصمیم میگیرن. تیوری های مکانیابی صنعتی باز ادامهش است. جواب سوال بستگی به ساختار بازار داره، چون ما بازار انحصاری داریم، بازار انحصاری چند جانبه و بازار رقابت کامل داریم. بنی اساس اونا میتونن تصمیم بگیرن. یعنی سوالی که دریجه است که بنگاه ها باید کدام راه را انتخاب نمایند، حداقل کردن هزینه یا حد اکثر کردن درآمدها، ایره فقط میتونن که بر اساس بازار تصمیم بگیرن که بازار چگونه است. مثلا بازار انحصاری خو عبارت از بازاری است که فقط خود ممکنه در یک تولید خاص داره، دیگه هیچ کس از تولید نداره. فرض میکنیم زمانی که حکومت بعد از سال 2001 آمده، یعنی اولین شرکت مخابراتی شرکت افغان بیسیم بود. وقتی ساخته شد یک شرکت کاملا انحصاری بود و هیچ کسی در مقابلش قرار نداشت، فقط تنها بود که در داخل بازار کار میکرد و هر قیمت بالای مسئول خود میمون، کسی نبود که بر از او بگه که چرا توی قیمت میگذاری بالاش. مثلا قیمت یک دانه سیم کارت از 150 تا تقریبا 200 دلار یک دانه سیم کارت تنها قیمتش بود. چی بود؟ بازار انحصاری بود، هر چی که دلش بود همون کارو میکرد. یا مثلا وقتی پی وی سی نبود در داخل افغانستان آمد، یک متر پی وی سی یک متر مربعش تقریبا 240 دلار بود. این در حالی است که فعلا با وجود که قیمت‌های تمام محصولات بالا رفته، قیمت کارگر بالا رفته، همه چیز بالا رفته، با وجود از 34 دلار حالا برشان میصرفه فی متر مربع پی وی سی. شما ببینید که بازار انحصاری با بازار رقابت کامل چقدر تفاوت میکنه. خب به ترتیب شد بازار انحصاری چند جانبه زمان اتفاق میفته که یک تولید کننده در یک بخش هست، یک تولید کننده دیگه میاد در پهلوش. مثلا شرکت افغان بیسیم بود، در پهلوی از شرکت روشن آمد. چی شد؟ انحصاری چند جانبه شد. در پهلوی از او NTN آمد، بعد از او اتصالات آمد، اما رقم مثلا شرکت سلام آمد. اینا هر کدومشون پای هم وقت آمدن چی کردن؟ بازار، یعنی بعض محدودیت ها در رقابت عالی ایجاد شد. بازار رقابت کامل حالتی است که در وجود دیگه شما نمیتونید که در قیمت نقش داشته باشین. یعنی چیزی که عام است شما مجبور هستین خودم رقم معیار بسازید، در غیر از او جنس شما به فروش نمیرسه. مثلا شما که در بخش تولید گوره کار میکنین، یک سیر گوره فرض میکنیم 300 افغانی است، شما نمیتونید 305 افغانی تا بفروشین. چرا؟ شما 305 افغانی بفروشین، مشتری میره از یک دکان دیگه میخره، از پیش شما نمیگیره یا از یک شرکت دیگه خریداری میکنه. فرض میکنید شما یک بجی گوره را اگر شما قیمت 1800 باشه، یک کس دیگه 750 افغانی بده میره از پیش از اون میگیره، از پیش شما نمیگیره. چون بازار رقابت کامل است، اما رقمی که توزیع کننده ها زیاد است، خریدار هم زیاد است، بنابراین قیمت ها ثابت است، دوجه با شما کار کرده نمیتونید. هدف این گونه بنگاه ها باید حداقل کردن هزینه باشد. به همین دلیل باید در مکان های مستقر شوند که آنها مکان ها هزینه را به حداقل برسانند. یعنی از لحاظ مکان شما باید اینا در چنین حالات قرار میگیرید، باید موقعیت را انتخاب بکنید که دوجه در اون مکان یا در اون محل بیشترین سود به دست خود برین و هزینه‌ای که بالای جنس پرداخت میکنین هزینه‌تون کمتر شود. مثلا جای باید شما سرمایه‌گذاری بکنین، جای شما باید شرکت بسازین که دوجه قیمت کارگر ارزان باشه، از لحاظ ترانسپورتیشن قیمت براتون ارزان تمام شود، قیمت محصول پایین‌تر باشه که شما بتونین در داخل بازار باز رقابت کرده بتونین. خب میایم بالای اولین مدل که مدل لوش است. مدل لوش بالای چی میچرخه؟ اول میایم روی یک سوال، بعد از سوال باز میایم بالای جزئیاتش که هدف لوش چی است و مدل لوش چی میخواد. میگه اگر تولید کنندگان در بازار انحصاری و انحصاری چند جانبه بتوانند افزایش هزینه‌های خود را به صورت قیمت بالاتری به مصرف کنندگان انتقال دهند، پس چرا باید اصولا انتخاب مکان نامناسب موجب کاهش درآمد آنان گردد؟ وقتی که شما در داخل بازار کار میکنین، در داخل بازار با وجودی که قیمتتان اگر بالاتر تمام میشه، باز هم مصرف کننده ها با اون قیمت از پیشتان رو خریداری میکنن. پس در اینجا چی نیاز است که شما از لحاظ مکانی برین یک موقعیت دیگر انتخاب بکنین؟ تکرارا میگم، وقتی که محصول شما اگر در یک جای قرار دارین که اگر قیمتش بالاتر هم ببرین، با وجود از اون از پیشتان مردم خریداری میکنه، پس چی نیاز است شما برید یک موقعیت دیگر انتخاب بکنین؟ در اینجا دو جهت داره. یک جهت اولش است که میگه ممکن است دولت برای تولید کننده سیاست قیمت‌گذاری اعمال نماید و قیمت رو تحت کنترل دولت است. مثل که پیشتر گفتیم کشورهای سوسیالیستی اونا بیشتر دخالت در داخل بازار میکنن، نه تنها کشورهای سوسیالیستی، کشورهای کاپیتالیستی هم این کار انجام میدن، اما
این افغانستان است که چون اینا ارتباط دارن با تاجرا و با زدبند سیاسی یا زدبند اقتصادی که با اونا داره از پیش از اون پول دیگه میگیره، به خاطر اینا نمیخوان در بازار دخالت بکنن. در حالی است که اکثریت کشورها تبشون خود ایالات متحده آمریکا وقتی که ببینه که یک چیز به نفعش تمام نمیشه، عجله که میان دخالت میکنن. پیش از اصلا هیچ مطلب بحث نیست که بازار آزاد چی گفته یا بازار سوسیالیستی چی گفته، برای اون منافعشان بیشتر اهمیت داره، نه مثل افغانستان داره. خب در افغانستان چون سیاستگزارا بیشتر با تاجرا زدبندایی که دارن، به اون خاطر اونا دخالت نمیکنن در قیمت گذاری ها. یک بهانه بر خود جور میکنن که والا بازار آزاد برام اجازه نمیده که در داخل بازار دخالت بکنیم و غیره و غیره، در حالی که اینا کلش دروغای محضی هستن که در مردم خاک میزنن. اینا بازار باید بر اساس منافع ملی کشور باشه، نه بر اساس آنچه که فرض میکنیم آدم اسمیت چند قرن پیش گفته بود. نیاز نیست که ما گپ از رو دیگه پیدا بسازیم. ضروری است که باید ما قیمت گذاری ها را بر اساس آنچه که در داخل بازار ایجاب میکنه تنظیمش بکنیم. خب جهت دومش چی است؟ جهت دوم هر گونه افزایش در قیمت کالا موجب کاهش تقاضا و کاهش فروش میشود. خب این واضح است که هر قدر که ما قیمت محصول خود بالا ببریم، به مو اندازه این طرف دیگه فروشات ما کم میشه. به دلیل اینکه قیمت بالا شد کس خریدار به طرف بازار نمیره. وقتی که قیمت بالا شد هر که او والا قیمت دی بالا شده نمیخریم میشه. یعنی مشکلات هم پیش میاد. این دو جهت است. با اساس این دو جهت ما میتونیم که با موقعیت خود انتخاب بکنیم که کجا باید برای کار خود انتخاب بکنیم. خب تاثیر فاصله در حیطه نفوذ بازار بنگاه انحصارگر در حقیقت اساس مدل لوش را تشکیل میدهد. یعنی مدل لوش بیشتر تمرکز بالای از این میکنه که یک انحصارگر چقدر میتونه در داخل بازار نفوذ بکنه. فقط بالای از این بیشتر تمرکز داره و بالای از این میچرخه. خب مدل لوش امی شکل بسیار ساده و واضح را بیان میکنه که مثلا به طرف چپ در قسمت بالا تقاضا است، دی مکس و دی مین، یعنی مکس دیماند که بیشترین تقاضا و دیمان مین یعنی مینیمم دیماند که چقدر تقاضا کمتر میشه، یعنی کمترین تقاضا و بالاترین تقاضا رو برام به طرف ستون چپ نشان میده. و به طرف پایینش چی است؟ قیمت و فاصله نشان میده که شما اگر چقدر از داخل بازار فاصله میگیرین چقدر قیمت ها به طرف بلند شدن و پایین شدن میاد. مثلا نقطه بی نقطه ای است که بیشترین فروشات شما دارین، بیشترین مشتریتان در اینجا است. شما میتونید تا قسمتای به طرف چپ تا دی و به طرف راستان تا دی زبر مشتریتان داشته باشین. اگر از به اون طرف فرض میکنید شما اگر قیمت گذاری شما اگر یک محل انتخاب میکنید بر اساس اینکه باید فروشات خوب داشته باشین، در اون صورت شما همو محل که مشتری از پیشتان خریداری میکنه او را باید مشخص ساخته باشین که تا کدام نقطه از پیش شما خریداری میشه. اینا نمی دو نقطه دی و دی زبر است که به طرف شرق فرض میکنیم تا کجا از پیشتان این مسافت خریداری میشه و طرف غرب تا چقدر مساحت مشتری ما از پیشتان مسافت خریداری میکنه. که بهترین نقطه بی دیجا است که چرا فاصله بین دی و دی زبر تقریبا یک حد است. شما اگر این نقطه رو میگن انتخاب بکنین بسیار خوب راحت میتونین که به فروش برسین محصولاتتان. و همچنان از نقاط دی زبر به طرف کی زبر و از طرف دی به طرف کی، اینا دیگه نقاط هستن شما به طرف صفر میرین. یعنی شما زمانی که میخواین یک محل انتخاب بکنین به خاطر فروشاتتان باید نقطه باشه که بین بی به طرف دی و دی زبر، یعنی این نقطه رو باید انتخاب بکنین. اگر شما فروشاتتان از این بالاتر میشه، این از نقطه دی زبر به طرف کی زبر میره، در این صورت این به نام رانت انحصارگر یاد میکنن. یعنی دیگه کسی که به شکل انحصاری کار میکنه نفع بیشترش است، سود بیشتر از آن چیزی که پیش بینی کرده بود برش میاد. به همین خاطر بازی رو به نام رانت انحصارگر یاد میکنن شد. خب در شکل B هم عین چیز منتها با یک دیاگرام متفاوت براتون، با یک شکل متفاوت براتون نشان میده که بازم B نقطه مرکزی است. به طرف دی و دی زبر یعنی محل نشان میده براتون که شما میتونید انتخاب بکنید به حساب مشتریتون و از او بالاتر اگر میشه بین دی به طرف کی و بین دی زبر تا کی زبر قسمت پیشتر گفتیم این نقطه رانت انحصارگر است که او به نفع کسی است که سرمایه‌گذاری کرده که سود بیشتر برش میاد و به نفعش تمام میشه. برای اینکه بنگاه بدانند به حیات اقتصادی خود ادامه دهد باید یک حداقلی از مقیاس تولید را داشته باشد که اصطلاحاً آن را حد نصاب بازار مینامند. که مو حد نصاب بازار این نقطه‌ای که بین بی تا دی است و بی تا دی زبر است. این نقطه را به نام چی؟ به نام مارکت تریشولد یا حد نصاب بازار یاد میکنن. دیگه چیز حدود
حدود و صغر جغرافیایی این حد نصاب بازار را برده حد نصاب یا امو threshold رنج نامگذاری میکنن که امو قسمتی است که شما از لحاظ ساحه و یکی از لحاظ مشتری، یعنی یکیش مارکت از لحاظ بازار انتخاب میکنه که بازارتان چقدر باشه و دیگه از لحاظ مساحت انتخاب میکنه که مساحتتان چقدر باشه. این برد حد نصاب حداقل مساحتی از فضا را نشان میدهد که در آن مشتریان به اندازه وجود دارند که این بنگاه بتوانند به حیات اقتصادی خود ادامه دهد. خب شما حیات اقتصادیتان بر اساس چی انتخاب میکنید؟ بر اساس مساحت و بر اساس بازار و قیمت، که تا کدام قسمت تا کدام ساحه را چقدر بازار وجود داره، چقدر مشتری وجود داره. یعنی مساحت یا فاصله بر اساس مشتری انتخاب میشه که چقدر مشتری خریداری میکنه و بر اساس شما حیات بازارتان سنجش میکنین که آیا همین قدر مشتری که در اینجا وجود داره میتونه کار بازار شما رو بسیار خوب رونق بده یا نه. اگر خوب، اگر که نمیداد میشه باز موقعیت دیگر انتخاب بکنید. خب با تعقیب داریم ورود بنگاه‌های دیگر به این بازار باعث خواهد شد که بخشی از این رانت اقتصادی انحصارگر از بین برود. خب واضح است دیگه، وقتی که یک شرکت میشه یک شرکت دیگه میاد، مطمئنم که تعداد فروشات از او یا مقدار فروشات از او پایین نه. مثل شرکت افغان بیسیم بود، وقتی شرکت روشن آمد مطمئنم که فروشات از او به مراتب پایین آمد، فرض قیمتش پایین آمد. فرض میکنه وقت قیمت یک دانه سیم کارت $200 به فروش میرسند، اما وقتی که شرکت روشن آمد یک دانه به $64 قیمت یک دانه سیم کارت رسید. خود به خودی تاثیرات بالای از او داره. یعنی بیشتر افراد آمدن به طرف شرکت روشن چون دوجه بی‌نهایت ازدحام زیاد بود، بر کس نوبت نمیرسید و باید واسطه میکردی که برای کسی سیم کارت میداد و به بسیار قیمت بلند. حال دیگه روشن که آمد بسیار راحت مردم تونستن بیان از پیشش سیم کارت خریداری بکنن. مرز بین بنگاه B و بنگاه B2 فاصله آنها تا نقطه M است. حالا دیگه از انحصارگری برآمد در چی؟ در انحصار دو جانبه شده یا چند جانبه برش میگن. حالا دیگه در پالیسی که شما هستین یک شرکت دیگه هم آمد که بهترین نقطه برای هر دوی شما کدام است؟ نقطه M که مثلا در شکل الف در اینجا در نظر گرفته شده. نقطه M میبینین این در وسط قرار گرفته، یعنی این نقطه است که هم برای شرکت B هم برای شرکت B2 بهترین نقطه است که اینا میتونن در اینجا به فعالیت خود ادامه بدن. و میان به طرف شکل B که در شکل B هم نقطه M نقطه است که هم شرکت B و هم شرکت B2 میتونن که در اینجا محصولات خود برسانند که نقطه M عبارت نقطه است که برای خریدار هیچ اصلا تفاوت قائل نیست. خود خریدار تفاوت قائل نیست که محصول شما را بخره یا محصول شرکت دیگر، یعنی محصول شرکت B را بخره یا از B2 را بخره. از این دو شرکت باش تفاوت نمیکنه چون هر دوش یک کیفیت داره، یک قیمت داره، به این خاطر و هر دوش در عین زمان در یک نقطه باش پیدا میشه. بنان بر مشتری فرق نمیکنه که از اون جنس بخره یا از اون جنس. بنان همین نقطه را بنام نقطه M یا نقطه وسطی که نفع هر دو شرکت دیگه بیشتر بوده میتونه یاد میکنه شه. به تعقیب جاری مدل هدلینگ در بازار انحصارگر چند جانبه انحصارگر بالاخره بخشی از بازار را در اختیار دارد. یعنی در بازار انحصاری بخوای نخوای یکی از انحصارگرها یک قسمتی از بازار را در اختیار خود داره. مثلا شما می شرکت‌های مخابراتی را در نظر بگیرین، بعض ساعات است که افغان بیسیم در روز آنتندهی داره، روشن اصلا وجود نداره. بعض ساعات است که روشن آنتندهی داره، در روز افغان بیسیم آنتندهی وجود نداره. بنان اینمی چی است؟ یک قسمتی از بازار در اختیارشان قرار گرفته. چی بخوای چی نخوای در اختیارشان است. یعنی میره برش میگن چی؟ انحصارگر بالاخره بخشی از بازار در اختیار داره. یعنی به این معنی که نمیشه که یک نفر تمام بازار از یک سر در اختیار خود داشته باشه. خب اول اینکه اگر بنگاه اولین بنگاه باشه که به منطقه وارد می شود، سود او بیشتر خواهد بود، بخصوص اینکه بازار بزرگی باشه. بازار حق کلان باشه. وقتی که یک شرکت اولین شرکت می باشه که دو جمعه داخل میشه و سرمایه گذاری میکنه، بخوای نخوای عاید از او به مراتب بالاتر می باشه نسبت به شرکت‌های دیگه که بعد از اون میاد. مثل که مثالش پیشتر گفتم که یک دانه سیم کارت بین $200 به فروش میرسید، بالاتر و پایینتر از به فروش میرسید، اما پسان چه شد؟ قیمت از 64 و بالاخره حال فعلا در بازار شما میبینید 10 افغانی صدا میکنه که سیم کارت نمیخره، یعنی به 10 افغانی رسیده. این چی شد که یعنی انحصارگر دیگه که آمدن در داخل بازار قیمت از باز پایین آمد، اما در اول کسی که بود بخوای نخوای عاید بیشتر را به دست آورد. دوم این که مزیت منحصر بودن در بازار آفریقای آن بسیار مشکل است، چرا که حتی ورود یک بنگاه دیگر در بازار میتواند منجر به کاهش بیش از حد اندازه بازار بنگاه قبلی شود. فرض میکنیم اگر قیمت سیم کارت قبلی را از افغان بیسیم اگر $150 در نظر میگرفتیم، دیگه آمد به $64 پایین کاهش داده شد، به یک بارگی یا شکل انحصاری را که داشت او را از دست داد، آمد یک کس دیگه در پالیش به عنوان رقیب اضافه شد و قیمت فی دانه سیم کارت بالاتر از 50%
به یک بارگی پایین آورده شود. مدل لینک در اصل بر این اساس استوار شده و به نحو نشان دهنده نقش مکانیابی در تعیین سهم بازار بنگاه است. یعنی مدل ازی بیشتر تلاش بالای ازی میکنه که چطور شما میتونید یک موقعیت رو انتخاب بکنین که در وجه شما متضرر نشین و بسیار خوب پیش برین. یعنی زمانی که یک شرکت وجود داره که دیگه در پایلش که میایه در وجه باید شرکت باید موقعیت رو انتخاب بکنه که بتونه که شرکت علی رقابت بکنه، چرا اگر دورتر از او باشه باز احتمال داره که خودش متضرر شود. در این طوری یک بازار دوگانه و به عنوان حالت خاص از انحصار چند جانبه در نظر گرفته شده است. خب مدل اتلینگ است دو شکل است، شکل الف و شکل ب. در شکل اول شما میبینید که در شکل الف شما میبینید که تمام بازار در اختیار یک فروشنده است، یعنی هیچ فروشنده دیگه وجود نداره. اما در طرف ب که میین یا شکل ب را که به طرف راست میبینید در اینجا شما میبینید که در فروشنده حالا دیگه دو فروشنده شده، فروشنده شماره 1 و فروشنده شماره 2 در بین از اینا مشتری قرار گرفته. خب من در متنش در شکل الف فروشنده در یک طرف بازار قرار واقع شده و تمامی بازار را تحت کنترل خود دارد و دقیقاً به شکل انحصاری عمل میکند. خب همگی مجبور هستن میان از پیش خریداری میکنن، به این خاطر راحت هر جایی که انتخاب کنه باش مشکلی وجود نداره. در شکل ب فروشنده دومی وارد بازار میشه و بازار را تحت پوشش فروشنده اول را به گونه غصب میکند که بازار فروشنده اول به میزان نقطه M تا محل استقرار فروشنده اول کاهش می‌یابد. یعنی حالا چی شد؟ حالا دیگه در یک محل قرار گرفته فروشنده دومی که تقریبا نصف بازار فروشنده شماره 1 حال در اختیار خود گرفته. بنان نقطه‌ای که به نام M دیجه نقطه گذاری شده این نقطه وسطی است که برای فروشنده اول و دوم میتونه اردوشان تا همین محل گسترش بازار خود داشته باشن. اما فراتر از اون فروشنده یک میتونه به طرف فروشنده دو بره، نه فروشنده دو میتونه به طرف فروشنده یک. چرا؟ به دلیل از اینکه مشتری دیگه برش فرق نمیکنه از کدام محصول میگیره. اردوش چون یک قیمت است، یک کیفیت داره، یک رقم است، قیمتش هم یکسان است، به همین خاطر بر مشتری فرق نمیکنه که از فروشنده شماره 1 باشه از فروشنده شماره 2 باشه، خریداری میکنه. همانطور که انتظار می‌رود چنین الگوی استقراری تنها در وسط بازار میسر است که یکی آنها طرف شرق بازار و دیگری میتونه طرف غرب بازار را در اختیار بگیرند. خب اینا دیگه تفاهم بین دو فروشنده است. اگر این دو فروشنده بین هم تفاهم بکنن که ما از این مرز پیش نمیریم و تو از این مرز پیش نمیای، کیفیت معین چیز با نمو جزئیاتی که داره جزئیات ما رو تغییر نمیدیم و محل ما محلی که انتخاب کردیم به مو اساس پیش میریم. اگر اینو تفاهم بکنن دیگه خب بسیار گپ خوب است. اگر تفاهم نکنن و یک از یا مثلا تفاهم صورت بگیره اما یک از یا پای خود بیرون بکشن، به این معنی که یعنی خیانت بکنه به اون چیزی که وعده کرده اون کار انجام نده بلکه فراتر از اون پیش بره، در این صورت باز فروشنده فرض میکنه فروشنده شماره 2 دست به خیانت میزنه، فروشنده شماره 1 متضرر میشه یا معکوس از این. خب به ترتیبش داریم مدل چرخه کالا یا سیکل عمر کالا به 4 مرحله فروش تقسیم گردیده است. یعنی 4 مرحله داره. شما وقتی در بازار داخل میشین 4 مرحله داره. یک مرحله است فروش رشد سریع است، شما به طرف بالا میرین که نه مشتری پیدا میکنه، مشتری در حال جذب کردن میشه، مردم علاقمند میشه، از محصولتون خریداری کرده میره. دو رشد ادامه پیدا کرده منتها شدت کمتری دارد. یعنی رشد است اما سرعتش یک چیزی کم شده چون که یک تعداد افراد آمدن خریداری کردن. شماره سوم چی است؟ یا همچنان یک رقیب دیگه درجه پیدا شده. رقیب دیگه که پیدا شده باز هم در فروشات شما کاهش ایجاد میشه. شماره 3 بازار اشباع میشه، رشد تقریبا به حد اکثر رسیده و ثابت میماند. شماره 3 چون همگی در مشتری که وجود داره کلشون محصولات در اختیار خود می داشته باشن، به می خاطر دیگه حال فروش دیگه چی میشه؟ در مقدار این کل افرادی که نیاز داشتن به اون محصول حال دیگه اونا محصول دارن، به می خاطر دیگه حال چی میشه؟ پس دوباره به طرف پایین میاد که شماره 4 میشه، تقاضای آن کالا کم میشه. مثلا شما رشد سریعی که نو سیم کارت در بازار آمده بود اون وقت مقایسه بکنین با حال سیم کارت در قدر که به فروش میرسه با وجود قیمت ارزان است، با وجود هم کسی خریداری نمیکنه چون بیشترین افراد در داخل بازار 2 تا 3 تا سیم کارت دارن. خب مدل چرخه کالا امو شکلش هستی که فروش کالا شماره 1 چون در حال توسعه است به این خاطر رشدش بالا می باشه، بعد از او یعنی از انحصار یک جانبه است تا یک قسمت را میرسونش که بعد از انحصار یعنی یک رقیب دیگه در بازار میاد و بعد دیگه انحصار چند جانبه میشه که اکثر کردن درآمد استقرار در محل بازار میشه که کدومشون به خاطر منافع خود کار میکنن. بنام چی میشه؟ بازار باز هم در حال رشد است اما قیمتش یک چیز پایینتر میشه. بعد از در حالت سوم در شماره 3 میرسه که دیگه اشباع میشه. اشباع به این معنی که یعنی همگی همون چیزی که نیاز دارن حال دیگه به او رسیدن.
که رقابت ایش میشه میگه بعد دقل کردن هزینه محل استقرار در جاهای نهادهای ارزان. حال دیگه بیشتر کوشش میکنن که در جایی که ارزان باشه در اونجا باید کار بکنن، یا ایست که شرکت ها مجبور هستن جاهایی را انتخاب بکنن که در اونجا بتونن این محصولات خود به فروش برسن و قیمت خودم باید ارزان بکنن. و در بخش چهارمش که موضوع کاهش است که در اینجا دیگه چی میشه، زمان دیگه یعنی از زمانی در اینجا دیگه حالا دیگه در وقت کاهشی نرسیدن، یعنی از توسعه خطا خودن آمدن به طرف کاهش. چرا؟ چون همگی حالا از سیم کارت ها فرض میکنیم داره، یا از اون محصولات هر چیزی که شما در نظر میگیرین از اون محصولات شد بیشتر شده، حالا دیگه از رشد مانده، بنام در حد رسیده که دیگه باید پایین بیاد، چون بیشتر افراد حال سیم کارت دارن، شاید یک نفر دو نفر پیدا شه که از اون خریداری بکنن، فراتر از دیگه وجود نداره. خب با تعقیبش میایم بالای مدل وبر. مهمترین مدلی که در مکانیابی و با تاکید بر حداقل کردن هزینه معرفی شده مدل آلفرد وبر در اوایل قرن 20 است که وبر بیشتر تاکیدش بالای ازی است که چطور میتونن که اینا هزینه را به حداقل برسانن، که میشه هزینه حمل نقل بیشتر بالای هزینه حمل نقل اینا تاکید دارن، که بیشترین تلاش ازی بالای ازی است که باید هزینه را به هر نوع میشه پایین بیارین تا بتونید شما در داخل بازار یک جایگاه بر خود ساخته باشین. تمرکز اصلی مدل او بر حداقل کردن هزینه حمل نهادها و مواد اولیه تولید و همچنین هزینه حمل کالا یا محصول تولید شده به بازار است. یعنی دو موضوع همزمان در اینجا اشاره میکنه، یک این که شما مواد اولیه از کجا به دست میارین، دو محصولتون در کجا به فروش میرسه. شما از این دو محل میتونید یکش انتخاب بکنین، که میشه بعضی اوقات امکان داره که شما جایی رو انتخاب بکنین که مواد خام دوجی نزدیک باشه و محصول باز انتقال بدین به بازار بفروشین شه، یا از جایی که مواد خام از مواد خام خریداری بکنین بیارین در محلی که در نزدیک فروشات وجود داره، در نزدیک بازار شما هستین، در اونجا باید انتقال بدین که در اونجا باش میل تولید بکنین در فروش برسانین شه. به طور کلی میتوان کالاها و نهادهای مورد استفاده در تولید بنگاه‌ها را با دو دسته محلی غیر قابل حمل و غیر محلی قابل حمل تقسیم نمود. یعنی در کل کالاها و نهادها به دو بخش تقسیم میشه که یکیش است که کالای قابل حمل است که قابل حمل برش محلی می درجه تولید میکنی روانش میکنی به جای دیگه، و دیگهش غیر قابل حمل است که او ببخشید سرچپه شد، غیر قابل حمل به این معنی که یعنی در جایی است که در اون محل تولید میکنین، در اون محل شما پس به فروش میرسونین، و غیر محلی بر جای گفته میشه که قابل حمل است، یعنی شما در جای تولید میکنین باید انتقال بدین به جای دیگه به فروش برسونین شه. کل هزینه حمل نقل بنگاه نیز معمولا از دو جزء هزینه خرید و حمل نقل و هزینه توزیع تشکیل میگردد. یعنی دو گپ است، یک حمل نقلش یا خریدش چند برتون تمام میشه، تمام شدش، و همچنان وقتی که توزیع میکنین در وقت توزیع برتون بالای از اون مصرف میاد. فرض میکنیم شما مسئول تولید میکنین در بگونه مثال یک نقل رو در نظر میگیرین، چون در اونجا فریمان است یا مثلا یک جنگل باشه خوست ای ولایت خوست در نظر میگیرین. شما یک چیز رو در اونجا تولید میکنین انتقال میتونین داخل کابل. آیا در اونجا تولید بکنین باز داخل کابل انتقال بدین شه، یا است که مواد خام انتقال بدین داخل کابل، در داخل کابل رو تولید بکنین به فروش برسونین شه. در هر دو حالت بالای شما میگه چی است هزینه نه، یا هزینه خرید و حمل نقل است که شما چه خریداری میکنین تا انتقال میتونین شه، هزینه توزیع است که شما در اونجا اگر تولید بکنین باز توزیع که میگه بر توزیع بالای شما هزینه نه، یا هزینه حمل نقل پیش از تولید میباشه که شما اگر در یک محل مرکز انتخاب میکنین و از یک ولایت دیگه مسئول انتقال میتین، در این صورت بالای شما هم هزینه خرید میگن شه، هزینه خرید برای حمل نقل بالای شما میاد، یا است که شما مسئول در اون ولایت تولید میکنین اما به خاطر انتقالش که پس دوباره داخل شهر برسانین یک هزینه توزیع بالای ازی، یعنی در دو صورت پیسه ترانسپورتیشن یا پیسه ترانسپورت بالای شما میاد که یکش به نام هزینه خرید حمل نقل یاد میکنن و دیگهش به نام هزینه توزیع یاد میکنن. خب بنگاه های اساس به نهادها، منظورش از این است که میگه فرض میکنیم یک شرکت میخواد که میز چوکی تولید بکنه، شرکتی که میز چوکی تولید میکنه، این شرکت فرض میکنیم از 5 تن چوب را که به دست میاره میتونه که 3 تن چوب از این پس میز چوکی تولید بکنه. پس در اینجا اگر حمل نقل از را محاسبه بکنیم، فرض میکنیم که اگر ما 1 تن چوب از ولایت خوست انتقال بدیم تا کابل، فرضی است شما میتونید باز عدد رقم بگیم در پولیس 0 بانی اضافه بسازین شه. فکر میکنیم که 5 افغانی
فی تن چوب انتقالش از خوست تا کابل بر ما هزینه می‌بره. خب شما میتونید 5000 بسازید، میتونید 50000، میتونید 5 لکر که شما میتونید اضافه بسازید میشه. خب یک مثال است. فی تن چوب اگر شما انتقال میتونید تا داخل کابل بر شما تمام میشه 5 افغانی. فی تنش که 5 تن چوب اگر شما انتقال بتین دیگه 3 تن میز چوب تولید بکنین بر شما هزینه از این میشه 25 افغانی که در داخل کابل اگر تولید بکنین. اگر شما میرین همین بنگاه یا همین شرکت تان میرین داخل ولایت خوست میسازین که دوج نزدیک مواد اولیه خدا میرسانین. اگر دوج تولید میکنین در حقیقت شما فقط 3 تن چوب بعد از اینکه تولید میشه 3 تن چوب انتقال میتین تا داخل کابل. پس اگر هزینه فی تن چوب 5 افغانی در نظر بگیریم در حقیقت شما 10 افغانی دیگه سود میکنین که در خود ولایت خوست میز چوبیتان تولید بکنین و انتقال بدین به طرف کابل بیارین شد. خب بسته بندیش باید در کابل شد، چون که اگر بسته بندی نکنین رقم خود باز به ضررتان تمام میشه. باز شده باشه کلش به شکل مثلا بسته بندی شدگی از انتقال میتین داخل کابل، در صورت باز جای زیادی نمیگیره. شاید بعضی از این شد رقم بگرده که میز چوکی خب بسته شده، خب یک دانه موتر از 5 دانه میز یا 10 دانه میز زیاد مانده نمیشه. خب مثل که فعلا از چین میز چوکی میاد بسته بندی شدگی میشه، اون رقم بسته بندی شما هم بکنین دیگه انتقال بدین در داخل کابل بسته بندی شه. خب یک بود که اگر مثلا تولید در ولایت خوست شوه و مواد ساخته شدهش انتقال پیدا بکنه داخل کابل، در این صورت ما از 5 تن چوب انتقال از کاهش دادیم به 3 تن چوب، یعنی 2 تن چوب دیگه ازی که 5 افغانی که 10 افغانی بر ما اضافه تمام میشه، حالا دیگه 10 افغانی ما پرداخت نمیکنیم. اما یک چیز دیگه هم وجود داره، من نمیفهم دی مدل درباره چیز گفته نشده بود که قیمت کارگر است. اگر کارگر در خود ولایت خوست باشه در اون صورت مشکلی وجود نداره. اگر کارگر هم از کابل انتقال داده شود در این صورت باز مصارف دیگه مثلا کرایه رفت آمد از اینا، سرپناه از اینا کرایه که دوجه پرداخت میکنین و همون مقدار خوراک را اینا دوجه میکنن. اینا کلش مصارف دیگه هست که اینا هم بالاتن میگه، اینا هم باز ممکن مد نظر گرفته شه، اما در این مدل درباره چیز گفته نشده. دو بنگاه‌های اساس به بازار، یعنی مانند تولید نوشابه چیزی است که باید در بازار تولید شود. مثلا بعضی محصولات هست که در داخل بازار وجود داره که باید از بازار هم خریداری بکنیم. خب حالا یک مثال دیگه میگم بر بخش نوشابه رو در اینجا آورده. اگر ما نوشابه تولید بکنیم، فرض میکنیم میرم ما 4 تن در نظر میگیریم، 4 تن نوشابه اگر تولید بکنیم و در 4 تن نوشابه 3 تن از آب استفاده میشه و 1 تن دیگه از فرض میکنیم دیگه موادی که کدیش گرد میشه مثل بوره و غیر موادی که استفاده میشه ایره در نظر میگیریم. خب موقعیت انتخاب میکنیم، فرض میکنیم نقل رو به خاطر که فریمان داره در اگه در داخل کابل میسر باشه خوبتر از در داخل خود کابل، اگر نه که از جا زیرزمینی اجازه داده نشه مثل گویا چای عمیق، با وجودی که قانون خاصی برش وجود نداره که چای عمیق باید کنده میشه بر دولت باید مالیه پرداخت بکنه. وزارت هر کدامشون گفتن که ما این کارا رو میکنیم اما تا هنوز کلشون استراحت هستن، هیچ کاری صورت نگرفته. خوب رو در سر جاش میگذاریم، میایم فرض میکنیم حکومت برام اجازه نمیده که در داخل کابل ما از آب زیرزمینی استفاده بکنیم. در این صورت ناگزیر هستیم که یک جایی را انتخاب بکنیم که ما بتونیم از آب استفاده بکنیم. خب اگر بریم به طرف پغمان دوج خضروار هستن برام اجازه نمیدن که از آب استفاده بکنیم، کسایی هستن که خودشان تولید میکنن بر دیگران اجازه نمیده که از آب معدنی تولید بکنن یا نوشابه و چیزای دیگه. خب ناگزیر هستیم بریم در بند نقلو که همینجا نزدیکتر است نسبت به دیگه جایا میریم در اونجا. فرض میکنیم که اگر ما 4 تن نوشابه تولید بکنیم، از این 4 تن 3 تن آب در اونجا بر ما نزدیک است، انتقال صورت نمیگیره، در اونجا تیار آماده است، یعنی به خاطر رساندن آب ما پول پرداخت نمیکنیم. آب تیار در اونجا آماده است، 3 تن آب و 1 تن دیگه را باید از کابل انتقال بدیم که مثل بوره دیگه موضوع دیگه که نیاز است را باید انتقال بدیم در اونجا بریم. خب آمدیم در اونجا برده میشه و از اینجا نوشابه را تولید کردیم، پس دوباره انتقال داده میشه داخل کابل. 1 تن انتقال دادیم و از طرف هم پس 4 تن دیگه آوردیم دیگه. مجموعاً شد 5 تن. اگر فرض میکنیم 5 افغانی مصرف از این بگیریم بازم بر ما چند تمام میشه؟ 25 افغانی. فرض میکنیم 1 تن انتقال دادیم 5 افغانی. از اون طرف پس 4 تن نوشابه را انتقال میدیم، چون که 1 تن رو بردیم 1 تن خب پس دوباره بازگشت میکنه. و 3 تن دیگه ما باز انتقال میدیم. این مجموعاً میشه 4 تن. 4 تن 1 تن دیگه میتره داشتیم 5 تن 5 تن 5 تن 25 افغانی بر ما چی میشه؟ قیمت انتقال از این سر ما میایه یا بر ما تمام میشه. اگر ما باز انتقال بدیم در اینجا پس در این صورت به نفع ماست، چرا فقط ما 3 تن آب دیگه انتقال میدیم، امی 1 تن بوره و چیزای دیگه که انتقال میدن ایره دیگه رفت و برگشت نمیده میشه، چرا که رفتش 1 تن
کرایه یک دفعه میگیره، یک دفعه دیگه پس یک تن دیگه آمدنش 2 تن اضافه سرمایه. پس خوب است که ما نوشابه را در داخل کابل تولید بکنیم. یعنی چی است؟ از لحاظ موقعیت یابی مدل وبر میگه شما اینطور یک موقعیت را انتخاب بگیرید. اگر بنگاهتان بر اساس نهادها است او کارا بکنید، اگر بر اساس بازار است این کار دیگهش انجام بدین. مثال یک براتون گفتم. استقرار در نقاط میانی به شرطی که وزن فیزیکی و نرخ حمل و نقل واحد آنها مساوی باشد. در این صورت باز ما میشه که نقطه میانی بین موقعیتی که در اوج مواد خام قرار داره و جایی که در اوج بازار وجود داره که از پیش ما محصولات خرید میکنن، بین از اینا رو باز یک جای انتخاب میکنن در صورتی که وزن فیزیکی و نرخ حمل و نقل هر دوش یکسان باشه. و بخش دیگه است که شماره 4 استقرار بنگاه در حالت وجود چند بازار. زمان امکان دارد که بنگاه در بین چندین بازار قرار داشته باشد که مثلا شما در بازار هستید که در اوج در موقعیت قرار دارین که چند بازار در اوج همزمان وجود داره و امرقم فروشنده ها یا کسایی که سرمایه گذاری کردن در اوج و همچنان انحصارگرای دیگه هم وجود داره. در اون صورت با شما موقعیت رو انتخاب میکنین که به طرف شرق و غرب باید یک بازار را داشته باشین که محصولات شما در اوج به فروش برسه. از لحاظ باز شما موقعیت وسط انتخاب میکنین. خب این بود درس امروز ما. تا این قسمت اگر سوال باشه، انتقاد، پیشنهاد باشه، انشاءالله من در خدمتتان هستم. وقت خوش برایتان آرزو میکنم با امید دیدار بعد.